دوست داری کانالت رو به وسیله هوش مصنوعی تجزیه و تحلیل کنی و همچنین جدیدترین آپدیت های یوتیوب رو بدونی؟ توی این ویدیو همراه من باش. ممنون که با لایک و سابسکرایب حمایت میکنید. آپدیت دسته‌بندی تبلیغات حساس از 15 می 2025 دسته‌بندی تبلیغات حساس ویدیو گیمز، بازی‌های آنلاین و تفریحی در دسته‌بندی تبلیغات یوتیوب استودیو حذف خواهند شد و کسانی هم که بلاک کردن تا 1 ماه بعد یعنی 15 جولای حذف میشه این دسته‌بندی و این دسته‌بندی در حقیقت الان وجود داره. اگر به قسمت جنرال کاتگوریز برید، یعنی دسته‌بندی عمومی و هابیز، گیمز و لژر رو انتخاب کنید، در قسمت تویز اند گیمز رو میتونید بلاک کنید. یعنی تغییری که اتفاق افتاده از دسته‌بندی سنسیتیو یعنی حساس حذف شده و به دسته‌بندی جنرال منتقل شده. یه توضیح کوتاه در مورد بلاک کردن تبلیغات بگم. ببینید 3 تا قسمت ما داریم: Specific URLs، General Categories و Sensitive Categories. یعنی شما میتونید آدرس وبسایت ها رو بلاک کنید یا دسته‌بندی های کلی رو بلاک کنید و یا دسته‌بندی های حساس رو بلاک کنید. یوتیوب میگه دقت کنید. بلاک کردن هر کدوم از این موارد باعث کاهش درآمد شما میشه. بهتره به جای اینکه دسته‌بندی ها رو بلاک کنید، میتونید لینک وبسایت ها رو بلاک کنید. من بلاک کردن هیچ کدومشون رو توصیه نمی کنم چون درآمد کاهش پیدا میکنه که دسته موضوعات حساس، گمبلینگ و الکل یعنی دسته شرط بندی و الکل به طور خودکار بلاک هستن. یعنی وقتی کانال شما مانیتایز شد، تبلیغات روشن کردید، این دوتا به طور خودکار بلاک هستن. اینها رو توی ویدیو قبلی ذکر کردم، از بلاک خارج کنید و ذخیره کنید. آپدیت دیگری که در ماه آوریل 2025 داشتیم، تقویت اجرای سیاست‌های محتوای خشونت‌آمیز هست. برای محافظت بهتر از بینندگان جوان در پلتفرم یوتیوب، شروع به اعمال محدودیت‌های سنی برای محتواهایی انجام میدیم که بازیگران انسانی دارند، مثل صحنه‌های شکنجه یک فرد یا مرگ خشونت‌آمیز یک فرد که خون نمایش داده میشه. این آپدیت سیاست‌های یوتیوب رو با استانداردهای محتوای بزرگسال که معمولاً در تلویزیون و فیلم یافت میشه هماهنگ‌تر میکنه و از اول ماه می 2025 اجرا شده. قبلا هم این رو یوتیوب اجرا میکرد ولی الان سختی رو بیشتر کرده و محتوایی که صحنه خونریزی رو نشون میده ایج ریستریکتد یا لیمیتد میشه درآمدش. آپدیت بعدی در مورد برچسب خودکار موقعیت مکانی هست. یوتیوب در حال گسترش برچسب‌های مکان خودکار هست بر روی شورت ویدیوهای مرتبط با سفر و رستوران تا به مخاطب کمک کنه محتوای مرتبط با محلی که میخواد رو پیدا کنه. برچسب‌های موقعیت مکانی بر اساس تایتل و توضیحات ویدیوی شما ممکنه به صورت یک اوورلی روی پلیر شورت ویدیو ظاهر بشن. ویژگی مکان خودکار وجود داشته ولی الان در مورد رستوران و سفر مکان رو روی شورت ویدیو نمایش میده. اگر دوست ندارید میتونید از تنظیمات شورت ویدیو Allow Automatic Feature Places رو تیکش رو بردارید. دقت کنید Allow Automatic Place مکان دستگاه شما رو نشون نمیده. اون مکانی که توی شورت ویدیو بیان میکنید رو نشون میده. یک نکته جالب رو اینجا بیان میکنم. اگر مطلبی رو توی ویدیو اشتباه گفتید و میخواید اصلاحیه بنویسید، به جای اینکه به صورت ساده توی دیسکریپشن بنویسید، میتونید از ویژگی کارکشن یوتیوب استفاده کنید. کافیه توی یک خط جدا کلمه کارکشن به انگلیسی بنویسید کارکشن یا کارکشنز یعنی اصلاحات و بعد زیرش توضیح بدید که چه چیزی رو اصلاح میکنید. این به صورت یک اینفو کارت در ویدیو شما اگر تایم استمپ قرار بدید نمایش داده میشه و همچنین در زیر ویدیو شما کارکشنز نمایش داده میشه. دقت کنید که حتما باید به همین صورت نوشته بشه، یعنی کارکشن 2 نقطه به هر زبانی که ویدیوتون هست شما باید این رو انگلیسی بنویسید و اگر کانال شما استرایک فعال داشته باشه و یا محتوای ویدیو نامناسب باشه کارکشن در دسترس نخواهد بود. برای قرار دادن اند اسکرین باید حداقل ویدیو شما 25 ثانیه باشه که بتونید اند اسکرین قرار بدید. آپدیت بعدی در مورد دوبل خودکار هست که هفته قبل
در کانال تلگرام و اینستاگرام اطلاع دادم که برای تمام کانال‌های عضو YPP فعال شده، یعنی شما میتونید دوبل خودکار رو روشن کنید ولی هنوز اجرا نشده. فعلا میتونید تنظیماتش رو روشن کنید و فعلا از زبان انگلیسی به 8 زبان دیگر و از این 8 زبان به زبان انگلیسی دوبله میشه. در آپدیت جدید نوشته شده که زبانهای هندی، اندونزیایی و ژاپنی دیگر جزء زبانهای آزمایشی محسوب نمیشن. یعنی اگر دوبل خودکار روشن باشه به صورت خودکار منتشر میشن، پس در دسته زبانهای آزمایشی دیگه نیستن. زبانهای آزمایشی مثل فرانسوی، آلمانی، ایتالیایی، پرتغالی و اسپانیایی هستند و این زبانها به این دلیل آزمایشی نامیده شدن چون ممکنه دوبلشون خطا داشته باشه. در تنظیمات ویدیو و کانال شما 2 گزینه دارید، یا تمام زبانهای دوبله رو قبل از انتشار بررسی کنید یا فقط زبانهای آزمایشی که احتمال اشتباه بیشتری داخلشون هست رو بررسی کنید و هر دوبله‌ای رو که نپسندیدید میتونید حذف کنید. یوتیوب در آینده زبانهای بیشتری رو برای دوبله اضافه خواهد کرد. دقت کنید یوتیوب ذکر کرده که لحن و احساسات صدای اصلی به دوبله منتقل نمیشه. چون این دوبله ها خودکار هستن ممکنه تلفظ نادرست داشته باشن، لهجه، گویش یا نویز پس زمینه در ویدیو اصلی ممکنه حاوی خطا باشه. ممکنه در ترجمه اسم‌های خاص اصطلاحات تخصصی با چالش روبرو بشه. پس دوبله خودکار هنوز خیلی موانع پیش رو داره. آپدیت که در مورد شورت ویدیو داشتیم، بعضی از کانال‌هایی که شورت ویدیو کار میکنن رو به اشتباه انداخته. این نکته رو یه بار دیگه بیان میکنم که از تاریخ 31 مارس ویو یعنی بازدید از engaged view جدا شده و شما باید توی انالیتیکس کانالتون engaged view رو نگاه کنید که آیا به 3 میلیون رسیده یا به 10 میلیون، چون برای مانیتایز و برای درآمد engaged view حساب میشه. احتمالاً با این آپدیت متوجه شدید که بازدیداتون چند برابر شده ولی انتظار داشتید درآمد بیشتر بشه، در صورتی که برای درآمد engaged view در نظر گرفته میشه. آپدیت دیگری که از 23 آوریل 2025 به طور آزمایشی اجرا شده، مرور کلی هوش مصنوعی جدید در نتایج جستجو هست. یوتیوب در حال آزمایش یک چرخفلک جدید برای نتایج جستجو که پس از وارد کردن برخی از عبارات جستجو ظاهر میشه. مثلا وقتی که شما به دنبال اطلاعات بیشتری در مورد محصولی که میخواید خریداری کنید هستید، مثل بهترین هدفون‌های حذف نویز، یا وقتی سرچ میکنید که موزه‌هایی برای بازدید در سان فرانسیسکو چه مکانهایی هستند. این نتیجه سرچ به طور آزمایشی در آمریکا برای اعضای یوتیوب پرمیوم اجرا میشه. بیشتر آپدیت های جدید ابتدا برای اعضای پرمیوم اجرا میشه و اگر پاسخ مثبتی دریافت کنن برای تمام یوتیوبرها اجرا میکنن. اگر بعد از سرچ همچین چرخفلکی رو دیدید میتونید با زدن 3 نقطه و انتخاب لایک یا دیسلایک نظر خودتون رو ارسال کنید. آپدیت بعدی در 29 آوریل 2025 اجرا شده که فعلا در مرحله آزمایشی هست. آزمایش تصاویر تامنیل تار در نتایج جستجو برای محتوای بزرگسال. برای جستجوهایی که اغلب شامل مضامین جنسی هستند، نتایج جستجو ممکنه تامنیل های تار رو نمایش بدن. یعنی تایتل، توضیحات قابل مشاهده است، ولی مخاطب برای اینکه تامنیل رو ببینه باید اون از حالت تار خارج کنه. هدف از این آزمایش اینه که از مشاهده تصادفی محتوایی که از دستورالعمل یوتیوب پیروی میکنه اما ماهیت حساسی داره جلوگیری بشه. این آزمایش برای درصد کمی از بینندگان اجرا میشه. آپدیت بعدی در مورد پلیلیست هست که شما میتونید به ویدیوهای داخل یک پلیلیست رای بدید. فعلا در اپلیکیشن یوتیوب اجرا شده. اگر آپوت رو بزنید جابجا میشه و در بالای پلیلیست قرار میگیره. بر اساس نظرات کاربرها ویدیوها ترتیبشون در پلیلیست جابجا میشه که اگر صاحب اثر دوست نداشته باشه میتونه رای دادن رو ووتینگ رو خاموش ویژگی رو در پلیلیست معرفی میکنم که در اپلیکیشن فقط میتونید ببینید، یعنی روی دسکتاپ نمیبینید. اگر به قسمت پلیلیست کانالتون بیایید و روی 3 نقطه بزنید، گزینه ادیت رو بزنید. 2 گزینه اینجا داریم. یکی گزینه ووتینگ هست که
آپدیت جدید هست. الان آف هست. میزنید روش و میتونید روشنش کنید. اگر everyone رو انتخاب کنید یعنی همه بتونن رأی بدن به ویدیوهایی که در پلیلیست هست و بر اساس رأی مخاطب ویدیوها در پلیلیست ترتیبشون عوض میشه. اگر دوست نداشتید که ترتیب ویدیوهاتون تو پلیلیست عوض بشه ووتینگ رو آف میکنید. اگر کلابوریت رو روشن کنید یعنی بقیه میتونن به پلیلیست شما ویدیو اضافه کنن. ببینید من الان روشن کردم. واید کلابوریتور رو میتونید بزنید و یه متنی هست که let's make a playlist together. اینو میتونید کپی کنید، لینک دعوت رو ارسال کنید و اگر خاموشش کنید یه پیغام میاد که کلابوریتورها یعنی افرادی که باشون همکاری دارید از پلیلیست شما حذف میشن ولی ویدیوهایی که به پلیلیست اضافه کردن باقی میمونه. vote. آپدیت بعدی که در ماه‌های آینده اجرا میشه در مورد ادیت ویدیو هست. شما میتونید ویدیوتون رو از قسمت ادیتور ویدیو در یوتیوب استودیو ادیت کنید. اگر جای مشکلی داره کات بزنید، موزیک اضافه کنید و تغییرات رو ذخیره کنید. یک گزینه‌ای بالا سمت راست روی 3 نقطه که بزنید به نام ریورت تو اوریجینال وجود داره که یوتیوب میخواد در ماه‌های آینده این گزینه رو حذف کنه. ریورت تو اوریجینال یعنی بازگشت به ویدئوی اصلی. یعنی شما میتونید تغییراتی که انجام دادید رو برگردونید، حذف کنید و ویدئو رو برگردونید به اوریجینال. یوتیوب گفته این قابلیت رو حذف میکنیم و شما باید اگر ویدیوتون رو نیاز دارید قبل از اینکه تغییرات رو ذخیره کنید، مثلا اگر کات زدید، موزیک اضافه کردید، قبل از اینکه ذخیره کنید باید ویدیوتون رو دانلود کنید، نسخه اصلی رو داشته باشید. چون دیگه نمیتونید ریورت تو اوریجینال رو بزنید و اون رو برگردونید به تنظیمات اولیه. قابلیت خیلی خوبی بود که متاسفانه حذف میشه. آپدیت بعدی در مورد طرح پرمیوم یوتیوب هست که یک طرح جدید رو یوتیوب داره تست میکنه. پرمیوم 2 نفره. میتونید با دوستتون به اشتراک بذارید یک طرح پرمیوم 2 نفره بخرید که فعلا در کشورهای هند، فرانسه، تایوان و هنگ کنگ داره اجرا میشه. آپدیت های دیگری که قرار اجرا بشه افزایش سرعت ویدیو به 4x برای پلی کردن و این برای کاربرهای پرمیوم اضافه میشه و تغییراتی در تیوی پلیر و همچنین تماشای تصویر همزمان در یوتیوب تیوی و اسک میوزیک و تنظیمات موبایل راحت تر. اسک میوزیک برای کاربران پرمیوم و یوتیوب میوزیک در دسترس خواهد بود. یوتیوب گفته شما میتونید به وسیله اسک میوزیک موزیک‌های شخصی سازی شده خودتون رو در ایستگاه رادیویی قرار بدید. یوتیوب در رویداد اخیرش که با برندهای مختلف برگزار کرد، طرحی رو به نام پیک پوینتس معرفی کرد. این طرح به این صورته که هوش مصنوعی لحظات پیک یعنی اوج ویو رو جایی که نمودار بالا هست تشخیص میده در ویدیوهای موست پاپولر که تبلیغ محصولات رو اونجا قرار بدن. و همچنین در این جلسه مطرح شده که در هوم پیج یوتیوب تبلیغ خرید محصولات اضافه میشه. یوتیوب در حال آزمایش یک گزینه مفید برای ویرایش شورت ویدیو هاست. این ویژگی به شما نشون میده که متن شما کجا قرار بگیره بهتره که تداخلی با لایک، کامنت و توضیحات ویدیو نداشته باشه. یوتیوب در رویداد اخیر نیو فرانت 2025 از مجموعی از ابزارهای پیشرفته برای همکاری برندها با تولید کنندگان محتوا رونمایی کرد. مهمترین این ابزارها جستجوی هوشمند با هوش مصنوعی اینساید فایندر هست و فیلترهای قابل تنظیم هست و به روزرسانی در کریئتور پارتنرشیپ هاب و گسترش تبلیغات پارتنرشیپ ادز و پیغام از طریق سایت notebook lm.com. کافی اینو تایپ کنید و بعد ساین این کنید و بعد از تنظیمات زبان رو انتخاب کنید. روی لنگویج میزنید و زبان فارسی رو انتخاب میکنید یا زبان انگلیسی یا هر زبان دیگه‌ای که خواستید و سیو رو میزنید. من زبان فارسی رو انتخاب کردم. اسکرین شات هایی از کانالم در فایل ورد گذاشتم و تبدیل به PDF کردم. حدود 20 یا 30 تا اسکرین شات گذاشتم از بازدیدهای 28 روز گذشته، تمام آمار 28 روز گذشته، 90 روز گذشته و همچنین 365 روز گذشته رو قرار دادم و
این فایل رو در این سایت که ساین این کردیم آپلود میکنیم و اگر گزینه اودیو اوورویو رو بزنید مکالمه بین 2 نفر رو پخش میکنه که کانال شما رو تحلیل میکنه. یک تحلیل معمولی هست در اساس فایلی که قرار دادید. در اینجا خلاصه از این فایل نوشته شده. قسمت جالبش صدایی هست که مکالمه بین 2 نفر و تجزیه تحلیل کانال هست. بریم قسمتش رو با هم بشنویم. سلام شما، خیلی خوش اومدید. امروز می‌خوایم یه نگاه دقیق‌تر بندازیم به داده‌های کانال یوتیوبتون، یعنی یوتیوب ویت نازنین. اسکرین شات‌های آنالیتیکس رو داریم جلومون و خب هدف اینه که با هم ببینیم این اعداد و ارقام چی میگن، یعنی روندهای اصلی کانال رو توی بازهای مختلف، ماه اخیر، 3 ماه اخیر، کل سال و حتی از اول کار کانال بررسی کنیم. آماده‌اید که بریم تو دل آمار؟ بسیار خوب. اول از همه 28 روز گذشته. اینجا می‌بینیم که 1700 تا بازدید داشتید که البته نسبت به دوره قبل یک کم افت کرده. زمان تماشا هم حدود 82 ساعت بوده که اونم پایین‌تره. ولی نکته جالب اینه که 41 مشترک جدید گرفتید که تقریبا مثل دوره قبله. نظرتون چیه؟ آره جالبه. ببینید اینکه جذب مشترک ثابت مونده. به وجود اینکه بازدید و زمان تماشا یکم افت کرده، خودش میتونه نشونه خوب باشه ها. یعنی شاید بگیم که اون هسته اصلی مخاطبای شما هنوز پایکارن. حتی اگه ویدیوها کمتر دیده شده باشن این دوره. و یه چیز دیگه، اون نرخ کلیک 3.5% با میانگین زمان بازدید 3 دقیقه. خب این یعنی چی؟ یعنی کسی که کلیک میکنه واقعا 3 دقیقه میشینه پای ویدیو. ولی تو این 2-3 ماه اخیر یه افت نسبی تو بازدید و زمان تماشا دیده میشه. مخاطب اصلی هم چه گفتیم؟ آقایون جوان و میانسال بیشتر از ایران و آمریکا که عمدتاً هم از طریق پیشنهادهای خود یوتیوب پیداتون میکنن. و هدف اصلی هم الان باید بشه افزایش زمان تماشا. خب قسمتی از این مکالمه رو شنیدید که تجزیه تحلیل فایلی هست که در اختیار این سایت قرار دادم. میتونه براتون جالب و جذاب باشه و کافیه اسکرین شات بگیرید و در فایل PDF به این صورت قرار بدید. آمارهای دیگه رو هم میتونید نگاه کنید. مثلا مایند مپ داره. مایند مپ رو که میزنید به این صورت قسمت‌های مختلف فایلتون رو به صورت نمودار نشون میده. مثلا من مخاطبان رو میزنم و مشترکین رو میزنم. ساعت تماشا از مشترکین رو میزنم. اینجا برای من بر اساس فایل واچ تایم سابسکرایبر ها رو یادداشت میکنه. اینجا هم میتونید اگه سوالی داشتید بپرسید. یعنی یک لایو چت داره. میتونه سوال انگلیسی یا فارسی بپرسید. الان من این سوالی که خودش آماده گذاشته بود کلیک کردم. How have views, watch time and subscribers changed over time? یعنی ویو، واچ تایم و سابسکرایبر چگونه در طول زمان تغییر پیدا کرده. ببینید گزینه‌های دیگه‌ای هم هست. سوالات پرتکرار، FAQ، تایملاین و استادی گاید یک خلاصه‌ای به شما میده که میتونید تمام اینا رو کپی کنید در فایل ورد ذخیره کنید. معمولاً از این سایت برای خلاصه کتاب استفاده میکنن. اگر کتابی دارید که فرصت ندارید تمامش رو بخونید، اینجا PDFش آپلود میکنید و بعد خلاصه کتاب رو در اختیار شما قرار میده. استادی گاید رو میتونید بزنید و خلاصه اون فایل رو ببینید. یک قابلیت بسیار عالی دیگه‌ای که داره اینه که شما میتونید خلاصه از نتایج سرچتون رو تحویل بگیرید. در اینجا من سوالی که توی ذهنم هست رو میپرسم. روی دیسکاور میزنم و تایپ میکنم How can I improve watch time؟ و سابمیت رو میزنم. در اینجا نتایج وبسایت هایی رو به من نشون میده. وبسایت های ویدایکیو و بقیه وبسایت ها در مورد افزایش واچ تایم. من تمام اینا رو انتخاب میکنم و بعد گزینه ایمپورت رو میزنم. یعنی این سورس ها رو من اینجا وارد کنم. خب من سوال پرسیدم به انگلیسی، سورس ها رو وارد کردم، فایل خودم رو برمیدارم. الان میگم برای من اینو خلاصه کن. این 10 تا رو برای من خلاصه میکنه. یعنی 10 تا وبسایتی که از نتیجه سرچ به وجود اومده. خب این خیلی میتونه مفید باشه. شما نیازی نیست اون 10 تا وبسایت رو بخونید. به طور خلاصه برای شما تمام موارد رو نوشته. شما میتونید اینا رو کپی کنید برای اینکه راحت‌تر بخونیدشون توی یک فایل ورد. این رو
ذخیره کنید. تعدادی از کانال‌ها بیان کردن که واچ تایم کم دارن، تعدادی هم سابسکرایبر کم داشتن. در اینجا نکات رو به طور خلاصه بیان میکنم برای افزایش واچ تایم و سابسکرایبر. ابتدا متنی رو که از هوش مصنوعی گرفتیم، خلاصه از وبسایت‌ها بود رو بررسی میکنیم. در ابتدای متن در مورد اهمیت واچ تایم و ریتنشن، حفظ مخاطب گفته شده. شما باید نمودار ریتنشن رو بررسی کنید، ببینید کجاها افت داشته و دلیل این افت چی بوده، چرا مخاطب ویدیو رو ترک کرده. میانگین ایدئال average view duration یا همون میانگین درصد مشاهده باید بین 50 تا 70% باشه. میتونید با سایر تولید کنندگان محتوا مشورت کنید که چرا ریتنشن یا همون حفظ مخاطب پایین هست. در اینجا استراتژی هایی برای افزایش حفظ مخاطب یا همون ریتنشن گفته شده. داشتن قلاب قوی در 15 ثانیه اول. شما باید در 15 ثانیه اول یک قلاب عالی داشته باشید که مخاطب تشویق بشه بقیه ویدیو رو نگاه کنه. استفاده از چپترز یا همون فصل‌بندی ویدیو، این قابلیت به بیننده اجازه میده که خیلی راحت به قسمت‌های مختلف ویدیو بره، مخصوصا برای ویدیوهای طولانی میتونه به افزایش ریتنشن یا حفظ مخاطب کمک کنه. استفاده از پترن اینتراپس، یعنی کات‌های زود به زود برای اینکه بیننده خسته نشه، افزودن جلوه‌های بصری، استفاده از انیمیشن، هایلایت، متن روی تصویر، همه اینها به حفظ مخاطب کمک میکنه. یا تغییر زاویه دوربین. اصلاح فرایند ویرایش. باید قسمت‌های غیر ضروری ویدیوتون رو حذف کنید. تقسیم محتوا به بخش‌های کوتاه‌تر 3 تا 5 دقیقه‌ای میتونه به بیننده استراحت ذهنی بده و از افت ریتنشن جلوگیری کنه. استفاده از کپشن یا زیرنویس برای افرادی که ناشنوا یا کم شنوا هستند و یا مخاطبای چند زبانه میتونه مفید باشه. اجتناب از اوترو طولانی. قسمت پایان ویدیو نباید با خداحافظی تموم کنید. باید مخاطب رو تشویق کنید بقیه ویدیوها رو ببینه یا در مورد ویدیوهای آینده صحبت کنید که باعث افزایش واچ تایم بشه. باید کال تو اکشن داشته باشید. مخاطب رو تشویق کنید لایک کنه، کامنت بذاره، ویدیو رو به اشتراک بذاره و از مخاطب سوال بپرسید تا در کامنت پاسخ بده. همه اینها میتونه باعث افزایش تعامل ویدیوی شما بشه و پروموتش رو بیشتر کنه. برای شورت ویدیو شما باید یک قلاب خیلی عالی داشته باشید. بعد از اینکه مخاطب رو جذب کردید با قلاب، سریع ارزشتون رو ارائه بدید به بیننده. برای افزایش واچ تایم میتونید لایو استریم بذارید در یوتیوب. حتما به مخاطباتون بگید که چه ساعتی لایو میذارید که اون ساعت در یوتیوب آنلاین باشن. لایو میتونه واچ تایمتون رو سریعتر پر کنه. ایجاد پلیلیست میتونه به افزایش واچ تایم کمک کنه. تبلیغ در شبکه‌های اجتماعی میتونه ترافیک رو به سمت ویدیوی شما بیاره. تبلیغ در شبکه‌های اجتماعی باید به این صورت باشه که مثلا شما یک قسمت جذاب از ویدیوتون رو در اینستاگرام بذارید و به مخاطب بگید عنوان ویدیو یا اسم کانالتون رو سرچ کنه و ویدیوی شما رو در یوتیوب تماشا کنه. بهتر لینکی قرار ندید. یعنی لینک رو جایی باید قرار داد که مطمئنید مخاطبی که کلیک میکنه بعدش حداقل 30 ثانیه از ویدیوتون رو نگاه میکنه که یک ویدیو حساب بشه. مثلا در گروه‌های تلگرامی که افراد مورد علاقه به محتواتون عضو میشن. حفظ برنامه منظم انتشار میتونه به الگوریتم کمک کنه تا ویدیوهای شما رو بیشتر به بینندگان پیشنهاد بده و مخاطب رو درگیر نگه داره. سعی کنید محتوای اورگرین بسازید. محتوای اورگرین یا همیشگی یعنی موضوعی که برای همیشه بازدید داره، برای ماه‌ها و یا حتی سال‌ها این موضوع بازدید داره. اهمیت تامنیل، تایتل و دیسکریپشن. اینها اولین نقطه تماس شما با مخاطب هست که تأثیر مهمی در نرخ کلیک داره و اینکه مخاطب به ویدیوی شما جذب بشه و ویدیو رو نگاه کنه. پس باید خیلی دقت کنید در انتخاب تایتل و تامنیل مناسب. دیسکریپشن یا همون توضیحات ویدیو باید خلاصه‌ای از محتوای شما باشه. در چند خط میتونید برای نوشتن دیسکریپشن جذاب از هوش مصنوعی کمک بگیرید. کلمات کلیدی رو استفاده کنید. باید صبر و پشتکار داشته باشید، ثبات داشته باشید. موضوع کانال ها متفاوته. بعضیا توی یک هفته، بعضیا توی یک سال واچ تایم رو پر میکنن. بعضی وقتا یک ویدیوی وایرال واچ تایم شما رو پر میکنه. ویدیوهایی که تو کانالتون ویو خوبی داشته رو تکرار کنید، یعنی شبیهش بسازید. در مورد وایرال شدن در ویدیوهای قبلی توضیح دادم که عاملی که برای وایرال شدن در نظر گرفته میشه ولاسیتی هست. یعنی بازدید در لحظه از زمانی که ویدیو منتشر میشه در لحظه چقدر بازدید میخوره که این تاثیر داره در وایرال شدن ویدیو. پس شما باید زمانی منتشر کنید که مخاطب آنلاینه و در بقیه شبکه‌های اجتماعی هم ویدیوتون رو تبلیغ کنید. چون ساعت‌های اولیه انتشار خیلی تاثیر دارن توی پروموت شدن ویدیو شما.
خریدن واچ تایم یا سابسکرایبر خلاف قوانین یوتیوب هست و میتونه منجر به حذف کانال شما بشه و اگر ویدیوتون رو پرایوت کنید یا آن لیستد کنید واچ تایمش محاسبه نمیشه برای 4000 ساعت. سعی کن ساختار تیک تاکی داشته باشی. مخاطبای امروز حوصله توضیحات طولانی رو ندارن. سعی کن هر 10 تا 15 ثانیه یک نکته جذاب و بگی که مخاطب انگیزه داشته باشه تا آخر ویدیو بمونه. از الگوی داستانی استفاده کن. چرا فیلم‌ها و سریال‌ها واچ تایم بالایی دارن؟ چون داستان روایت میکنن. تو هم از این تکنیک استفاده کن. مخاطب رو درگیر کن. مثلا بپرس اگر تو بودی چیکار می‌کردی؟ یا سوالی رو در ابتدای ویدیو مطرح کن ولی جوابش رو در آخر ویدیو بیان کن. میانه ویدیو رو پر انرژی نگه دار. وسط ویدیو افت نداشته باش. هر چند دقیقه یه جمله هیجان انگیز یا تعاملی بگو که ذهن بیننده رو تازه نگه داره. مثلا بگو فقط این اولش، قسمت بعدی خیلی عجیب تره. اگه تا اینجا باهام بودی تو کامنت ها بنویس ادامه بده. از تامنیل و تایتل های تحریک کننده استفاده کن. زمان انتشار مناسب رو انتخاب کن. حتما از اند اسکرین استفاده کن. پلیلیستت در اند اسکرین قرار بده و یا ویدیوهای مرتبط که باعث افزایش واچ تایم میشه. از ساوند افکت استفاده کن. استفاده از صداهای خاص باعث تمرکز میشه. وقتی که یک نکته مهمی رو میگی، از یک افکت صوتی خاص استفاده کن. استفاده از ساوند افکت باعث جلب توجه مخاطب میشه. میتونه به مخاطب آخر ویدیو بگی ادامه این بحث جذاب در ویدیو بعدی ادامه داره. استفاده از تکنیک جامعه مخاطبین. مخاطب باید احساس کنه بخشی از یک گروه خاصه. پس از کلماتی مثل تیم ما، جامعه ما استفاده کن. مثلا بگو اگر تو هم جزو گروه ما هستی کامنت بذار من هستم. وقتی حس تعلق ایجاد بشه مخاطب بیشتر درگیر میشه. سعی کن خیلی محتوات خشک نباشه. از طنز استفاده کنی که مخاطب رو نگه داری. استفاده از کارت میتونه به افزایش واچ تایم کمک کنه. کارت ها رو سعی کنید در 1/3 پایانی ویدیو قرار بدید که مخاطب از ویدیوتون خارج نشه. اگر در ابتدا یا وسط ویدیو قرار بدید مخاطب ممکنه روی کارت کلیک کنه و ویدیو رو ترک کنه. سعی کن موضوعات ترند رو با موضوع ویدیو ترکیب کنید. اگر محتوایی داری که میشه چند بخشش کرد، میتونی به جای یک ویدیو بلند، ویدیوهای سریالی بسازی، بیننده رو تعقیب کنی که بقیه قسمت‌ها رو ببینه. با کانال‌هایی که هم سبک خودت هستن همکاری داشته باش. یک موردش رو توضیح دادم. میتونید پلیلیست مشترک داشته باشید، یعنی ویدیوتون رو در پلیلیست کانال مقابل قرار بدید. و مورد آخر، اگر خیلی به شرایط مانیتایز نزدیک هستی و کمبود سابسکرایبر یا واچ تایم داری، میتونی از تبلیغات گوگل ادز استفاده کنی. میتونید در گروه تلگرام پیام بدید برای خرید بسته‌های گوگل ادز. در اینجا چندین نکته از ویدیو کلیپ رو بیان میکنم. خیلی از سابسکرایبرها ویدیوهاشونو ساعت‌های 7 و نیم در ساعت‌های دقیق اسکیجول میکنن که منتشر بشه. ویدیو کلیپ گفته برای اینکه از حجم انبوه زیاد نوتیفیکیشن بیرون بیاید، ربع ساعت زودتر، 5 دقیقه زودتر یا دیرتر منتشر کنید، اسکیجول کنید. میدونستید که ویدیوهای بین 11 تا 15 دقیقه 67% درآمد بیشتری نسبت به ویدیوهای زیر 10 دقیقه کسب میکنن؟ حتی با تعداد آمار ویو مشابه. نکته دیگه که ویدیو کی بیان کرده اینه که آمار ریتنشن خوب به مدت زمان ویدئویی شما بستگی داره. یک ویدئوی 1 دقیقه‌ای که ریتنشن 50% داره، ریتنشن خوبی نیست. 50% ریتنشن یعنی مخاطب 30 ثانیه از ویدئوی 1 دقیقه‌ای رو نگاه کرده و ویدئو رو ترک کرده. ولی یک ویدئوی 10 ساعته که 10% ریتنشن داره، عالی، فوق‌العاده است. یعنی مخاطب حداقل 1 ساعت رو نگاه کرده قبل از اینکه ویدئو رو ترک کنه. ویدیو کیو گفته بیشتر از 500 تا کانال یوتیوب رو بررسی کرده امسال و چیزی که توی همشون مشترک بوده کانالای تازه کار خیلی تامنیلای شلوغی داشتن، نیت خاصی رو، واضحی رو انتخاب نکرده بودن و به طور مداوم برنامه آپلود منظمی نداشتن، انتشار نداشتن. اگر میخواید بدونید نمودار ریتنشن خوب چی هست، این نمودار رو سیوش کنید. مورد دیگه این که الگوریتم یوتیوب 33% بیشتر پیشنهاد داده ویدیوهایی که برای حداقل 8% واچ تایم از ریترنینگ ویور داشتن برای دفعه دوم، یعنی کسی برگشته و ویدیو رو دوباره نگاه کرده. پس ریواچ یا دوباره تماشا کردن هم تاثیر داره توی پیشنهاد دادن ویدیو. الگوریتم یوتیوب ویدیوهایی که کامنت دریافت میکنن و کامنت ها حداقل از 12 کلمه تشکیل شدن و 41% بیشتر پیشنهاد داده. کامنت گذاشتن این سیگنال رو به یوتیوب میرسونه که محتوای شما ارزشمنده. اگر میخواید ویدیوتون از سرچ ویو بخوره، حتما کلماتی که سرچ میشن رو در 100 کلمه اول دیسکریپشنتون قرار بدید. قابلیت جدیدی که
ویدایکیو اضافه کرده طراحی تامنیل هست که یک قابلیت رایگان بسیار عالی هست. شما میتونید روزانه به طور رایگان حدود 9 تا تامنیل رو طراحی کنید. بریم ببینیم این قابلیت به چه صورت هست. من یک عکس رو آپلود کردم و گفتم که بک‌گراند رو رنگش رو تغییر بده. ولی نتیجه‌ای که گرفتم کاملا یک تامنیلی بود که متفاوت بود، یعنی عکس رو کامل تغییر داده بود. ببینید کامل تغییر داده عکس رو. ما کلا 3 تا گزینه داریم. یا میتونید به وسیله ویدئو تامنیل بسازید، یا فیس اند آبجکت، یا رفرنس، که من فیس اند آبجکت رو پیشنهاد میکنم. هر 3 تا رو امتحان کردم. مثلا ویدئو رو زدم، تامنیلی که به من تحویل داد یه عکس دیگه بود، عکسی از ویدئوی من نبود. فیس اند آبجکت رو که زدم، فیس توی عکسم رو تشخیص داد و من خیلی راحت تونستم که تامنیل باهاش بسازم. رفرنس هم که زدم با استفاده از هوش مصنوعی میتونم طراحی کنم. اون هم گزینه خوبیه، ولی اگر بخواید با هوش مصنوعی کلا طراحی کنید، فیس اند آبجکت رو که بزنید فقط فیس رو تشخیص میده و قسمت رفرنس رو که بزنید براوز داره و آپلود داره. آپلود که میتونید عکستون رو آپلود کنید و قسمت براوز میتونید به قسمت ترندینگ برید، ویدیوهای ترند یوتیوب رو انتخاب کنید، شبیه اونا تامنیل بسازید. یه قابلیت بسیار عالی که داره ادیت تامنیل هست. ببینید من نوشته روی تامنیل رو حذفش میکنم. بعد که حذف کردم اینجا میتونم هر متنی رو میخوام اضافه کنم، استایل متنم رو انتخاب کنم و خیلی گزینه‌های دیگه‌ای داره. حتی من میتونم ریفاین کنم، عکس اضافه کنم توی بک‌گراند، ریفاین کنم یعنی دوباره بیام و تعریف کنم که بک‌گراند رو برای من عوض کنه، چه تغییراتی توی این تامنیل انجام بده. میتونید استیکر اضافه کنید، استایل‌های مختلف تکست رو داره، بکوارد فوروارد میتونید بزنید، یعنی تکستتون رو بیارید عقب ببرید جلو و تنظیمات دیگه. با این قابلیت به راحتی میتونید تامنیل با کیفیت طراحی کنید. آپدیت دیگری که یوتیوب قرار اضافه کنه وایس کامنت هست. پارسال کاربرها میتونستن به وسیله وایس به کامنت ها پاسخ بدن، ولی یه مدت غیر فعال شد. یوتیوب گفته این رو برای کانال های بیشتری فعال خواهیم کرد. آپدیت دیگری که یوتیوب اضافه کرده سانگ سرچ هست. یعنی شما یه موسیقی که تو ذهنتون هست و یه قسمتش رو بخونید، با صدا بتونید سرچش کنید. این قابلیت در اپلیکیشن یوتیوب و یوتیوب میوزیک فعال هست در گوشی‌های اندروید. چند تا فکت جالب در مورد یوتیوب. روزانه 20 میلیون ویدیو در یوتیوب آپلود میشه. امسال یوتیوب 20 ساله شد، ولی یوتیوب میوزیک و یوتیوب کیدز هم 10 ساله شدن. مخاطب‌ها به طور روزانه حدوداً بیشتر از 100 میلیون کامنت برای ویدیوهای یوتیوب قرار میدن و همچنین 10 میلیون هارت کامنت و روزانه بیشتر از 3.5 میلیارد لایک برای ویدیوها در یوتیوب. ممنون که تا اینجا رو تماشا کردید. با لایک و کامنت حمایت کنید و اگر سوالی دارید توی کامنت ها بپرسید.